درود بسیار به شما عزیزان، همراهان هر کجا که هستید، در کجای ایران و جهان. این بار با مدارک و اسنادی که خانم غزال مدیریان در دست دارن میخوایم موضوعی رو مطرح کنیم. این مکانیزمی که فاند بگیران چگونه اثر میذارن روی تصمیمات وزارت خارجه آمریکا یا به هر نسبتی و چگونه عمل میکنن برای تاثیرگذاری. گاه میان با اطلاعات غلط، اطلاعات مدیریت شده زیر تبلیغات جمهوری اسلامی، زیر برنامه‌های پنهان جمهوری اسلامی، از یک طرف فاند میگیرن از دولت آمریکا، از طرف دیگه اطلاعات درستی میدن و نتیجه غلط از آب در میاد. یعنی وزیر خارجه آمریکا حتی در دولت اوباما که میبینیم وزیر خارجه آمریکا رو میاد میگه فرق بسیار فاصله زیاده بین دولت ایران و ملت ایران، دو موضوع مختلفه. ولی فاند بگیرن میان چه کار میکنن؟ از دولتی های جمهوری اسلامی رو به عنوان قهرمان مثلا مردم میخوان حقنه کنن به وزارت خارجه آمریکا، مثل تاجزاده عضو سازمان تروریستی مجاهدین انقلاب اسلامی در بعد از انقلاب و قبل از انقلاب سر و سری با سازمان‌های دیگه داشتیم. در این زمینه‌ها میخوام صحبت کنم. این مکانیزم مخربی که وجود داره توسط فاند بگیران. خوش آمدید خانم غزال مدیریان گرامی. خوشحالم بار دیگه خدمت شما هستم جناب چالنگ. مدیریان گرامی، ما خوشحال هستیم که حضور دارید. ببینید اونچه که من گفتم آیا همون موضوعی نیست که شما در تحقیقاتتون بهش رسیدید؟ دقیقاً همینطوره و متاسفانه شاهد این هستیم که در دولت فعلی آمریکا، دولت دونالد ترامپ هم رد پای نفوذی ها بسیار آشکار شده، مخصوصاً با رصد اکانت USA به فارسی که اکانتی هست که تحت نظارت وزارت خارجه و میز ایران فعالیت میکنه و مطالبی که این اکانت منتشر میکنه در اکس کاملا واضح و شاهد همین جریان هست. بگیران چگونه در تمام دولت‌های آمریکا چه دموکرات و چه جمهوری خواه نفوذ داره. خب چطور عمل میکنه؟ مثلا الان در وزارت، من دیدم وبسایت فارسی وزارت خارجه آمریکا رو تاجزاده و بعد در وبسایت‌های فارسی دیگه‌ای که فاند بگیران هستن، به طور مثال دماوند یا هم‌آواز، همچین چیزی که همون فاند بگیران حرفه‌ای مثل پیرزاده و گلستان و اینها هستن، باز میان تاجزاده رو مطرح میکنن. چه رابطه‌ای هست بین اینها؟ روابطی خوب، چه روابط بین فاند بگیران و وزارت خارجه؟ بله، ببینید برای اینکه بیشتر موضوع برامون روشن بشه باید یک نظر اجمالی داشته باشیم به روند فعالیت‌های نازیلا گلستان و رضا پیرزاده که من سعی می‌کنم خیلی سریع و خلاصه بهش اشاره کنم. این دو با ثبت یک مؤسسه غیر انتفاعی در فرانسه در سال 2010 فعالیتشون رو شروع کردن و از NGO شروع کردن. اول به مدت یک سال و نیم این NGO یا این سازمان غیر انتفاعی اسمش در واقع منطبق بود با جنبش سبز و بعد تغییر نام داد به شورای ملی ایرانیان برای انتخابات آزاد و مدتی با این اسم فعالیت کرد و در همین دوران بود، در اواخر این فعالیت بود که اونها با در واقع برقرار کردن ارتباط با وزارت خارجه دولت ترامپ در دولت اول ترامپ وارد دم و دستگاه میشن. این چیزهایی هستش که از روند مدارک و به صورت علنی میشه دید. آنچه که پشت پرده است رو که ما نمیتونیم با مدارک اثبات بکنیم، اما آنچه که علنی هست این هست که در 24 سپتامبر 2019 جلسه ای که در واقع حالت روابط عمومی داشته و برای ایرانیان که امیدوار بشن که دولت آمریکا به اونها توجه داره و با حکومت همراه نیست، شخص برایان هوک که اون زمان مسئول ایران در وزارت خارجه پومپئو در دولت اول ترامپ بود، یک میزگردی با تعداد اندک از ایرانیان خارج از کشور تشکیل میده که در اون
شخص رضا پیرزاده، نازیلا گلستان و افرادی مثل خانم معمار صادقی، آقای اکبر عطری، کاوه شهروز و این چهره ها حضور داشتن. تعداد کمی بودن البته. و اونجا دستیار یا مشاور برایان هوک خانم مورا نامدار هم حضور داشتن که اون هم از ابتدای ورودشون به وزارت خارجه به عنوان عضوی از میز ایران میشه گفت اونجا ابتداش بود. و بلا فاصله بعد از این دقیقاً 2 روز بعد رضا پیرزاده یک مصاحبه خصوصی و اختصاصی، در واقع مصاحبه اختصاصی در تلویزیون اندیشه با برایان هوک داره. و خب میبینیم که روابط از اونجا دقیقاً چقدر پیچیده تر و چقدر پشت هم میشه. یعنی دقیقاً چند ماه بعد، خیلی کم، شاید 2 ماه بعد، نازیلا گلستان دعوت میشه به یک نشست مطبوعاتی در وزارت خارجه آمریکا که پومپئو اونجا یه روبی صحبت میکنه اولش و از اینکه خب هیچ هماهنگی بین دولت آمریکا و جمهوری اسلامی وجود نداره و ما پشتیبان ملت ایران هستیم و چه و چه صحبت میشه. و در یک پنل کوچکی که به اسم قربانیان نقض حقوق بشر جمهوری اسلامی تشکیل شده، نازیلا گلستان تنها کسیه که صحبت میکنه به نمایندگی از قربانیان. و در این صحبتی که به زبان انگلیسی هست، ایشون به چند مورد اشاره میکنه که برای اولین و آخرین بار اونجا مطرح میکنه و اون هم این که ایشون زندانی سیاسی بوده و چندین بار زندانی شده قبل از اینکه دوران دبیرستان رو تموم بکنه. و سپس تو همون مصاحبه ایشون اشاره میکنه که بعد از دوران دبیرستان به استخدام وزارت کشاورزی در اومده در دوران خاتمی. خب این یک تناقضی هست که من فکر میکنم دوستانی که به این مسائل واقف هستن میدونن که زندانیان سیاسی شاید واقعا این که در مشاغل دولتی و در وزارتخانه استخدام بشن بسیار بسیار بعید به نظر میرسه. به هر حال این موضوع هیچ وقت راستی آزمایی نشد که آیا خانم نازیلا گلستان واقعا سابقه زندانی سیاسی دارن یا خیر، اما اونجا این مسائل رو و اون ادعاها رو مطرح میکنن. و بعد دقیقاً 2 ماه بعد از اون ایشون و آقای پیرزاده به دیدار سفیر آمریکا در فرانسه نائل میشن، چیزی که هرگز توسط هیچ کدوم از ایرانیان مقیم فرانسه و کنشگران انجام نشده بود تا اون روز. و اونها میتونن که در این دیدار حضور پیدا کنن. دیدار رسانه‌ای میشه و حتی سفیر خودش این موضوع رو در توییتر، اون زمان به اسم توییتر، توییت میکنه که من با یک گروهی از مخالفان دیدار کردم. زمانی که این اتفاقها داره میفته، اتفاق دیگری هم همزمان اتفاق داره رخ میده و اون هم تأسیس تجارتی هست که در کنار مؤسسه غیر انتفاعی نازیلا گلستان و رضا پیرزاده تأسیس میکنن و اون هم دماوند هورایزن هست که یک به هر حال کمپانی تولید برنامه است و تجاری هست و سودآوره. و جالب اینجاست که در همون دوره، یعنی 2018، اینها میتونن قراردادهاشون رو با وزارت خارجه شروع بکنن، قراردادهای گران قیمتی که در نهایت مجموعش 2.7 میلیون دلار فاند دولتی براشون حاصل میشه. در این تجارت اونها برای صدای آمریکا برنامه‌هایی مثل شطرنج یا رو در رو و شهروند رو میسازن که خب محتوای شطرنج هم به نظرم جالبه که بیشتر مصاحبه با اصلاح طلبان داخل کشور هست که در صدای آمریکا پخش میشه. مسئله دیگه‌ای که باید بهش اشاره بکنیم این هست که حتی پس از اینکه دولت ترامپ اول پایان میرسه، یک رابطه‌ای بین خانم گلستان، آقای پیرزاده و خانم مورا نامدار که بعداً در دولت فعلی به سمت مدیر ارشد دفتر منطقه‌ای خاورمیانه ایشون به این سمت میرسن و در واقع میشه گفت که تمام این USA به فارسی و مسائل میز ایران تحت نظارت ایشون هست از حداقل از می 2025 تا
همین اخیراً ایشون این مسئولیت رو داشتن و در تمام این مدت، یعنی از زمانی که ما میبینیم خانم مورا نامدار و گلستان و پیرزاده همراه برایان هوک ظاهر میشن، یک ارتباطی بین اینها برقرار میشه. این رو از کجا میدونیم؟ از تمام حمایت هایی که در توییتر و شبکه‌های اجتماعی نازیلا گلستان و رضا پیرزاده از مورا نامدار میکنن و من شخصا اولین بار که نام مورا نامدار به گوشم خورد و به چشمم خورد زمانی بود که روی هم‌آوا مؤسسه‌ای که اسم همون مؤسسه غیر انتفاعی از شورای ملی ایرانیان رو بعد تغییر دادن در سال 2022 به ایران هم‌آوا خانم گلستان. و جالب اینجاست که دقیقاً در همون زمان که خیزش 1401 انجام میشه، این تغییر نام و اتفاقا تغییر هویت هم و تغییر ماهیت هم صورت میگیره، چرا که تا قبل از اون نقابی که به چهره این افراد بود یک نقاب فشار حداکثری برای جمهوری اسلامی خوب است یا براندازانه در واقع میشه گفت بود که با همون هم نفوذ کردن به دولت اول ترامپ. اما در 2022 با هم‌آوا روی دیگر خودشون رو آشکار کردن و اون هم کاملا مواضع اصلاح طلبانه بود. به هر حال رابطه‌ای هست با خانم مورا نامدار یا نفوذی هست با ایشون که اطلاعاتی به ایشون از طرف این افراد مشخصا میرسه که انعکاسش رو در USA به فارسی میبینیم. البته تحقیقات من اینجا تموم نمیشه. من با رصد پست هایی که USA به فارسی منتشر میکرد و انعکاس اونها بلافاصله در اینستاگرام هم‌آوا متوجه شدم که این ارتباط چقدر نزدیکه. حتی در یک مورد بین انتشار یک توییت در اکس فارسی توسط USA به فارسی و همون محتوا در هم‌آوا فقط 14 دقیقه فاصله بود. به هر حال کاملا مشخصه که این خط یا حالا یک مشاوره هست یا اطلاعات. به هر حال این دقیقاً انعکاس این روابطه. بله. خب الان گفتی تا همین اواخر خانم مورا نامدار مسئول کل خاورمیانه، تعبیر من هست در حرف شما، بله. بوده. الان مگر نیست؟ الان چه کاری خیر، اینطور که من البته من دنبال میکنم این مسائل رو و دیدم که ایشون پست دیگری رو برای ایشون مثل اینکه فکر شده بود و چند بار هم به اجتماع‌هایی در کنگره دعوت شدن و دیروز این خبر رو من دیدم در همون فضای اکس که گویا ایشون از سمت فعلی خودشون، یعنی همون سمت دفتر منطقه‌ای خاورمیانه استعفا دادن و در انتظار پست جدید هستن و فرد دیگری جای ایشون رو گرفته. برای همین من گفتم تا همین اخیر ایشون این سمت رو داشتن. خب شده که مثلا یه چیزی رو هم‌آوا نکنه بعد در وبسایت فارسی بیاد یا؟ بله اتفاقا دقیقا همینطوره. شما اگر که به همونطور که من منتشر کردم از روند به هر حال اطلاعات و انتشارات ایران هم‌آوا در اینستاگرام داریم میبینیم که تمام اون اشخاصی که این اکانت یا این مؤسسه در موردشون صحبت میکنه همونها از USA به فارسی هم انعکاس پیدا میکنه و چیز دیگری رو نمیبینیم. مثلا تمام موضع‌گیری های فائزه هاشمی رو ایران هم‌آوا منتشر میکنه، تاجزاده، به هر حال مسائل حسین رونقی و امثالهم، و همونها دقیقاً از این اکانت USA به فارسی هم انعکاس پیدا میکنه. یعنی اول ما در ایران هم‌آوا میبینیم که اون پروموشن ها داره صورت میگیره، تبلیغات و تمرکزها، و بعد میبینیم که پستی در ارتباط با همون افراد هم از USA به فارسی منتشر میشه و سپس دقیقاً همون پست دوباره از هم‌آوا هم منتشر میشه. خب من یه توضیح اینجا، چون شما اشاره کردید خانم مورا نامدار در اون جلسه دومی که آقای پومپئو بود آمد سخنرانی کرد و خانم گلستان رو هم به عنوان زندانی سیاسی معرفی کردن که برای من تعجب آور بود. این همه زندانی سیاسی حتی در همون جلسه هم وجود داشت. تعداد زیادی بود، حدود 50-60 نفری بودن که من هم دعوت شده بودم.
اتفاقا کسی هم که سعی کرد من دعوت شده، یعنی دعوت کرد، پدر خود خانم نامدار بود. ایشون بنده رو دعوت کرد، رفتیم در اونجا، اومد پمپو صحبت های کردیم. من این رو باید بگم که اساسا خانم مورا نامدار رو من از طریق پدرشون شناختم. زمانی در لاس وگاس ایشون اومد به من مراجعه که رفته بودیم به اتفاق چند دوستی کریسمسی بود و آمدن و گفتن دختر من فارغ التحصیل شده، تزی دارن راجع به مدیا وسایل ارتباط جمعی، دعوت کردن من، همسرم آقای نورزاده، همسرشون، به اضافه آقای موسوی خوئینی نماینده مجلس که ایشون هم آمدن. رفتیم جلسه، بسیار خوشحال شدیم. یک دختر جوان ایرانی فارغ التحصیل شده، تزی داره در این زمینه و من آوردم ایشون رو معرفی کردم به صدای آمریکا و از طریق صدای آمریکا بعدها به وزارت خارجه رفت. در دور اول ریاست جمهوری ترامپ تا اونجایی هم که من اطلاع داشتم ایشون چندانی نداشت. تا اونجایی هم که من از نزدیک شاهد بودم به نظر می رسید که بیشتر کوچ میشه ایشون در وزارت خارجه توسط پدرشون. حالا این کار چقدر قانونی هست قانونی نیست من اصلا نمیدونم. میتونه ولی از مشورت همه استفاده کنه، از جمله پدر، این شاید مانعی نداشته باشه. همون موقع هم شاهد روابط بسیار صمیمانه حامیانه آقای نامدار من بودم، پدر مورا خانم نامدار، روابط حامیانه آقای حسین شهریار نامدار بودم از نازیلا گلستان و پیرزاده و اینها، و یه همچین حالتی رو من از نزدیک شاهد بودم. بعدها به مناسبت های در حال روابط ما قطع شد بماند یه همچین مسائلی شد. حالا ایشون تا چه اندازه راجع به خاورمیانه صاحب اطلاعات و دانش و تبحر و تخصص شدن، امیدوارم چنین باشه در چنین سنی و راجع به خاورمیانه و مسائل مربوط به ایران و خاورمیانه این همه پیچیدگی‌ها تبحر داشته باشم و لابد مشاورانی مثل نازیلا گلستان و پیرزاده و اینها چون این تبحراتی دارن اگر نقش مشاوره دارن. ولی خب یک همچین موضوعی واقعا موضوع کسی نیست یعنی ببینه این موضوعات رو که مثلا تاجزاده در ایران اونطور که وانمود میشه در این جاها اونچنان محبوبیتی ندارن این افراد. من اینو میفهمم یه زمانی آمریکا ممکنه تصمیم بگیره آقا سیاست من آمریکا اینه که اصلا کاری به مخالفان حکومت فقیه نداره، من میخوام این خط سیاسی حمایت کنم. یه موقع اینه هیچ کسی هم نمیتونه بگه شما حق ندارید، آمریکاست خودش تعیین کننده از مردمش حق داره. درست؟ ولی یه موقعی هست شما میبینید به این شکلی که شما اشاره کردید یه چند نفر میان از طریق فرض کنید یه خانومی که دانش احتمالاً زیاد راجع به ایران نداره اثر میذارن روی رسانه‌های دولتی آمریکا، مثل خود صدای آمریکا، مثل خود صدای کدوم یکی از این هست خانم نام میبخشید. ببینید جناب شهر اگر اول توضیح بدم که خانم مروارید نامدار خان یا مورا نامدار متولد آمریکا هستند، در تگزاس متولد شدن. ایشون حتی یک روز هم من فکر نمی کنم ایران بوده باشن و هیچ توقعی از ایشون نیست که مسائل مربوط به ایران رو با میدونید گوشت و پوست و خونشون لمس کرده باشن و این خیلی طبیعی هست که چنین افرادی به مشاورانی نیاز داشته باشن در وزارت خارجه. اما متاسفانه ما میبینیم که در مدارک وزارت خارجه هم چگونه این مشاوران معرفی میشن به این افراد. من یک مورد دیگری رو که منتشر کرده بودم زمانی که دولت اول ترامپ داشت میز ایران رو در واقع میچی دوره هم، افرادی از دموکرات ها از همچنان حضور داشتن در میز ایران تا در واقع
اواسط دولت ترامپ حتی اونها پوزیشنشون سمتشون رو حفظ کرده بودن و خود اونها هم افرادی رو از که بسیار بسیار با دولت اوباما در ارتباط نزدیک بودن و ما میدونیم که نتیجه اون چی میشد با خودشون منتقل کردن به این دولت ترامپ. پس بنابراین ما میبینیم که هیچ خط به اصطلاح مشخصی بین آنچه که در یک دولت درباره میز ایران اتفاق افتاده تمام بشه و دولت بعد شروع بشه متاسفانه وجود نداره و این همپوشانی ها همچنان ادامه داره. برای اینکه خب یک عده به خصوص، باز هم برمیگردیم به اون شبکه به خصوص که از روز اول تعیین شدن که اینها فاندها رو بگیرن، اینها مشاوره ها رو بدن و اینها به هر حال این دور و بر میز ایران حضور داشته باشن، همون گروه هستن که فقط از شکلی به شکل دیگر تبدیل میشن. این در این مورد. در مورد اینکه آیا کسی نیست که به این موارد رسیدگی کنه، ببینید آنچه که اینها در ظاهر دارن توی این پست ها نشون میدن مسائل حقوق بشریه، همون مسائل حقوق بشری که متاسفانه الان بلای جان ما مردم ایران شده. یعنی در واقع وقتی از تاجزاده صحبت میشه در این پرده صحبت میشه که هجوم آوردن و او رو دستگیر کردن و او رو دوباره به زندان برگردوندن که خب ایشون در مرخصی بودن و باید به زندان برمیگشتن. اگر نرگس محمدی میگه من مرخصی هستم به زندان برنمیگرده اون مسئله عجیبیه. ولی به هر حال اینا نمیان در قالب یک طرفداری از یک سویه سیاسی صحبت کنن و نقاب حقوق بشری هست که از طریق اون دارن فعالیت میکنن متاسفانه. و ما میبینیم که خب هر مسئله رو به هر بهانه‌ای وصل میکنن به حقوق بشر و چهره‌هایی رو بالا میارن که خودشون میخوان. بنابراین باید بگم که مسئله اول و مهم اینه که اون افرادی که در این نهادها نفوذ کردن اونها چجوری در هر برهه نقاب‌های متعددی داشتن، برانداز بودن، اصلاح طلب شدن، دوباره برانداز شدن و همچنین ادامه پیدا میکنه این موضوع تا خودش رو همیشه مثل آفتاب پرست تطبیق میدن با سیاست ها. بله من میفرمودید من همینطور بودم. بله این آقای پیرزاده و خانم گلستان اینا نمونه. بله اساساً آمدنشون به صحنه سیاسی ایران همراه شدن با ولیعهد، چون از اونجا شروع کردن یه دوره که من شنیدم، تایید نمی‌کنم، نمیدونم، تکذیبم نمی‌کنم، فقط شنیدم بر اثر اختلافات مالی و این چیزها بود که کنار کشیدن از ولیعهد. ببینید حرف من اینه خانم مدیریان عزیز، حرف من اینه که یک زمانی که باز بگم دولت آمریکا میخواد از اصلاح طلبها حمایت کنه، فرض کنید به حقوق بگیراش فاند بگیراش میگه آقا برید از این اصلاح طلبان یه چهره محبوب بسازید. درست؟ اینو میشه فهمید. این به تبلیغاتش میگه. حرف بر سر اینجاست که یک مشاور واقعی و دلسوز برای آمریکا، نه فقط ایران، اصلا ایران رو رها کنید، میاد و میگه که آقا نمیشه از اصلاح طلبان، نمیشه آقای رئیس جمهور، آقای وزیر خارجه، کسی که با این حکومت همکاری کرده، نقش داشته، معاون وزیر بوده، سازمان تشکیل داده برای قتل مخالفان حکومت، حالا مخالفان هر کی بودن، مجاهد بودن، هر کی بود، اینا جزء حکومت محمود دیگه، بالاترینشون خاتمی بود دیگه، نه شد حسن روحانی شد، پرگماتیست آقای رفسنجانی شد، یه چهرهایی که خارج از حکومت بودن مثل خانم فاطمه سپهری، عباس واحدیان شاهرودی، اینا معلمانی بودن، بانوی خانه‌داری بود، اینا چهره ملی شدن. خانم فاطمه سپهری در سطح ملی مطرحه، قلیه خردگرا مطرحه، یاشار سلطانی مطرحه، اینا جزء حکومت نبودن و مردم اینا رو دوست دارن، حرفی بزنن دنبالشون میرن. حرف من اینه که اومدن دوباره چی میگن تاجزاده رو غالب کردن به
وزارت خارجه آمریکا به عنوان یک آدم محبوب که میتونی روش سرمایه گذاری کنی، خیانت به آمریکا حساب میشه به نظر. بله قطعا همینطور. مخالفید با این حرف؟ نه من موافقم با این حرف، ولی موضوع اینه که اونها اصلا کارشون این نیست که بخوان به نفع دولت آمریکا یا نفع مردم ایران بخوان رفتار بکنن. اونها مأموریت دیگه ای دارن آقای چالنگی. به نظر من اینطوری نیستش که اینا قرار باشه بیان اینجا و بگن ما مشاور دلسوز شما هستیم. مشخصا هدف و برنامه چیز دیگریه و خب حتما اطلاعات غلط، آمار غلط هم همونطور که ما میدونیم خب آمارسازهایی داریم که آمار میسازن و این نارسانه هایی داریم که اخبار میسازن. همه اینها در خدمت یک مسئله هستن و اون هم پایداری جمهوری اسلامی هست. حالا چهره هایی رو به عنوان جمهوری اسلامی خوب معرفی میکنن به آمریکا. آمریکا هم احتمالاً پذیرشش رو داره، چون تا زمانی که آمریکا میگه ما قصد براندازی نداریم، خب احتمالاً از یک اپوزیسیون واقعی علنی حمایت نخواهد کرد. بنابراین آمریکا هم همراه میشه. اما اگر که مشاوران این مسئله رو برای آمریکا آشکار بکنن که ملت ایران الان هنوز تاجزاده رو تاش رو میگیم، شروع به واکنش میکنن که خیر، اصلاح طلب، اصولگرا، دیگه تموم ماجرا، هر مردم حرفشون رو زدن آقای چالنگی و در مدارک وزارت خارجه هم هست که این به گوششون رسیده. دقیقاً خودشون مستقیما میدونن مردم ایران چی میخوان و هیچ مشاوری لزومی نداره که اینها اینجوری فاند به مشاور جماعت بدن که بیاد بگه که نه تاجزاده خوب، مردم هنوز به اصلاح طلبها باور دارن. بنابراین به نظر من یک خطی داره همیشه هم بوده که استمرار طلبانی که از وجود حکومت جمهوری اسلامی نان میخورن و اگر این حکومت بره نونشون هم قطع میشه، همیشه وجود خواهند داشت و همیشه این اطلاعات غلط رو به پذیراهای اون تزریق خواهند کرد. نمیدونم از کم دانشی واسطه هایی که مسئولیت هایی دارن استفاده کردن در وزارت خارجه جاهای دیگه. همونطور که گفتی قطعا منابع دقیقی هست که اطلاعات دقیق، وگرنه آقای مارکو روبیو حرف به این درخشانی رو نمیومد بزنه که حکومت کنونی ایران ربطی به ملت ایران نداره. متوجه این فاصله عمیق و بزرگ هستن، همونطور که خیلی دیگه از مسئولان جمهوری اسلامی گفتن، حتی ویگان و بقیه. بنابراین این کار نهایتا به نفع کیه؟ به نفع آمریکاست، به نفع جمهوری اسلامیه، به نفع فاندگیران که قطعا هست بین دو طرف، جمهوری اسلامی و آمریکا. نهایتا به نفع کیه؟ به نفع تاجزاده هاست. به زیان کیه؟ به زیان آدم هایی مثل فاطمه سپهری، واحدیان شارودی، هاشم خواستار، علی خردگرا، خالد پیرزاده، قهرمان ملی که زیر شکنجه ها تبدیل به پوست و استخوان شده در اهواز. به نفع کیه این کار؟ قطعا به نفع ملت ایران نیست جناب چالنگی، قطعا به نفع ملت ایران نیست. ملت ایران به هر حال حرفشون رو زدن و به صورت طبیعی و ذاتی مبارزهشون رو میکنن و مشخصه که چی میخوان. اما اینکه شما حرف مردم ایران رو برداری و 1001 جور عوض بکنی و بعد از و این خیلی خنده داره که حرف خود مردم رو میگیری و یه جور دیگه به خود مردم بازتاب میدی و این واقعا به نظر من یک حرکت ضد به هر حال حقوق بشریه. چون مردم ایران که خودشون میدونن تو ایران چه خبره. شما اگر به این اکانت USA به فارسی مراجعه کنید واقعا کارش مضحکه. میگه که ایران آب نداره، ایران برق نداره، ایران بیچاره است، ایران بدبخته، فلان و همین. خب من چند بار اون زیرش نوشتم خب ما خودمون اینو خیلی بهتر و اصلا نیازی نداره به USA به فارسی که به ما بگه در ایران چه خبره. شما برای این موضوع چه کار خواهید کرد؟ آیا باز هم قراره با این کسانی که باعث این فجایع شدند در پشت پرده دست دوستی بدید یا بگید با اینها هم میشه صحبت کرد، با افرادی از داخل اینها هم میشه صحبت کرد؟
بنابراین این شو رو به نظر من آمریکا هر چه زودتر تموم بکنه خیلی به نفع خودشه. مجبور نیست پول بده به اینجور افراد که بیان و یک شو به این مضحکی رو برای مردم ایران که دیگه براشون خریداری نداره ادامه بده. این از این، و برای مردم ایران هم که مشخصا هیچ نفعی نداره اما منفعت اصلی رو جمهوری اسلامی میبره، چرا که تا الان از تمام این مسائل استفاده کرده و میبینیم که هنوز هست. خب همونطور که گفتی به زیان مردم ایران هست و این فاند بگیران از این دستم آمریکا رو ناخواسته از طرف آمریکا قطعا شریک میکنن در این کار خودشون که به زیان مردم ایران. همونطور که توصیه کردین هرچی بهتر و زودتر آمریکا این داستان رو سامانی بده. چون این فاند بگیران به کجا چه کاری کردن؟ چه کار اساسی انجام شد برای ایران؟ نه مردم ایران، نه برای آمریکا، برای مسائل مشترک ایران و آمریکا چه کار اساسی کردن؟ برای مسائل مشترک آمریکا با کشورهای خاورمیانه داره از جمله ایران، وگرنه این همه نیرو و سرمایه اونجا چیکار میکنه؟ از شما بیشتر، شما سراغ دارین کار مشترک، کار آموزان فکری کرده باشه؟ اگر اینطوری بود که فاندها ادامه پیدا میکرد جناب چالنگی. برای همین هست که وقتی دولت آمریکا تصمیم گرفت جلوی ضرر رو بگیره، اولین کاری که کرد این فاندا رو قطع کرد. البته نفوذی ها همچنان به این با هزار ترفند برای گرفتن فاند تلاش خواهند کرد، اما اگر منفعتی بود آمریکا بیشترش میکرد، قطعش نمیکرد. کار بسیار درخشانی کرد، متوقف کردن این فاند. این نکته رو من بذارید اجازه بدیم بدیم خودشونگی های من رو تحمل میکنید قطعا. این که عرض کنم خدمتتون تز خانم نورا نامدار یه نکته ای که خب همه ما هم میدونستیم اینو که رسانه‌های مانند تلویزیون و رادیو و اینها یک سلاح نرم هستن که علیه دیکتاتوری‌ها میشه ازش استفاده کرد. درست؟ در تزشون این نکته که میدونستیم همه، خیلی جدید نبود. خب زحمت بسیار کشیده بود تحقیقات کرد. هرچی آمدن به صدای آمریکا و همین نفوذی هایی که دارید شما اشاره میکنید به این داستان اینه، همین نفوذی ها صدای آمریکا رو به اونجایی رسوندن که میتونست یک سلاح نرم باشه علیه استبداد دینی که زمان ما اعتراض ما به همینا بود دیگه، به همین داستان ها بود. ناچار شدن ببندن صدای آمریکا رو و الان به یه وضعیتی در اومده که میبینیم اصلا جایی نیست دیگه صدای آمریکا انگار نه انگار وجود داره. خانم نورا نامدار شد مسئول گفتید مشاور رایان هوک و بعدن جدیدن ایران و خاورمیانه اینا، ولی تزی رو که دنبالش بودن در عمل نه اینکه ایشون مسئوله، نه، ولی بی‌توجهی به همه این نفوذی ها باعث میشه که یک سلاح نرمی که به گفته ایشون میتونست باشه تبدیل شده به یک مضحکه‌ای که معلوم نیست وجود داره، معلوم نیست وجود نداره. ناچار شدن برای اینکه پر از نفوذی جمهوری اسلامی شده بودن. این هم یک موضوع غم‌انگیزی است برای مالیات دهندگان آمریکایی. نیست؟ قطعا همینطوره جناب چالنگی. البته باید یک نکته رو که اینجا شما هم بهش اشاره کردین گفت که اگر که فقط بخوایم به تز و روی کاغذ و تئوری ها نگاه کنیم همه چیز یک مسیر خطی رو شاید دنبال بکنه، اما اصل قضیه همون روابطی هست که شما هم فرمودید که روابط نزدیکی که بعضی از افراد خودشون رو نزدیک میکنن به آدم هایی که به هر حال قرار نفوذی داشته باشن و همه چیز اونجا هست که خطی میشه. دقیقاً یعنی زمین ساختن برای آمدن کسانی که میگید دیگه اشاره کردید آن بگیران حرفه‌ای و زندانیان سیاسی یک شبه. ایشون در همون خانم نازیلا گلستان در اون سخنرانیشون گفتن که برادرشون اعدام شده توسط جمهوری اسلامی هست و بعد خب میگن که میرن به وزارت کشاورزی استخدام میشن. من با این تناقض، واقعا یک تناقض فاحش که هرگز بهش پرداخته نشده مشکل دارم و چند نفر هستن که اینطور وارد فضا شدن و ما متوجه نشدیم که چه پرونده هایی برای خودشون ساختن و چجوری این نفوذ انجام شده. این تنها مورد نخواهد بود و حتما هم نیست. بله
بله شما و بنده کسان دیگه ممکن متوجه نشده و این عدم توجه ما خطر چندانی نداره برای کسی، ولی وظیفه هست، وظیفه ما به اصطلاح کسانی که از مالیات مردم آمریکا استفاده میکنن در وزارت خارجه جاهای دیگه به این نکات توجه داشته باشه. عدم توجه اونا باعث خطراتی میشه. اشاره کردم مثل صدای آمریکا، شما وقتی توجه نکنن مترجم رسمی رئیس جمهوری اسلامی میاد مشاور رئیس بخش فارسی صدای آمریکا میشه و فاجعه درست میشه. اعتراض هم ما که اعتراض میکنیم ما رو اخراج میکنن. یعنی نفوذ میره در این حد. حالا ما نگران ناراحتی نیستیم اخراج شده باشیم از صدای آمریکا، خوشا که به خاطر مسائل مشترک ایران و آمریکا اساسنامه صدای آمریکا اجراشو پافشاری کردیم. همچی چیزی عدم توجه اینها باعث این میشه که این فاندبگیران زندانیان به گفته شما یک شبه و بقیه اینها به وجود بیان که یکی دوتا نیستن، این باند دو نفره تنها نیستن. حمایت از اینها و کسانی مانند اینها خب زمین ساز مشکلات و مسائل است. سخنی اگر هست سراپا گوش هستیم. خیلی ممنون از فرصتی که به من دادید. خب ممنون از حضورتون. بینندگان عزیز حتما تکثیر کنید. از این به بعد زیرنویس خواهد داشت، امیدواریم زیرنویس انگلیسی خواهد داشت برنامه‌های کانال یوتیوب. امید دیدار در شماره‌های آینده خانم مدیریان گرامی. خدا نگهدار. با امید به فردایی بهتر که خواهد رسید. بی تردید فردایی سرشار از شادی و شادمانی برای همه ملت‌های جهان، دور از تروریسم. تروریسمی که به آمریکا هم رسیده، در حوالی کاخ سفید آمریکا هم هدف قرار می‌گیره. دختر نازنین وست ویرجینیا رو، ویرجینیای جنوبی رو، و یک پلیسی که مجروح هست همچنان و بسیار وضعیت غم‌انگیزی. تروریسمی که با بیداری اسلامی، انقلاب اسلامی به راه افتاده وسیع و گسترده، اون هم ناشی از اشتباهات در سیاست خارجی وقت دولت‌های اروپایی و آمریکا که خود بعدها به این نتیجه رسیدن. امیدواریم این اشتباهات به نحو دیگری مرتکب نشه. روزگارتون خوش.